امشب در 24 موج احضار سفرای جمهوری اسلامی در اروپا. اتحادیه اروپا در واکنش به صدور و اجرای احکام اعدام در ایران سفیر جمهوری اسلامی رو احضار کرد. باز اشک‌آور زدم. تجمع معترضان در کرج پشت دیوارهای زندان رجای شهر در حمایت از 2 جوان در آستانه اعدام. 109 معترض همچنان در خطر اعدام. بدون تأخیر باید وارد میدان بشیم. تأخیر نباید داشته باشه. دعوت خامنه‌ای از هوادارانش برای اقدام بدون تأخیر. رهبر جمهوری اسلامی تلویحاً خودش را با حسین ابن علی مقایسه کرده و گفته قیام توابین بعد از کشته شدن امام سوم شیعیان دیر بود. من به پیروزی این انقلاب بی نهایت امیدوارم و مطمئنم که اتفاق میفته، برای اینکه راهی دیگه‌ای وجود نداره. و گفتگوی اختصاصی با ابی، خواننده سرشناس ایرانی، گفته ایرانیان هرگز اینگونه در سرتاسر جهان متحد نبودند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم ها آقایان سلام و وقت بخیر. در ادامه واکنش‌های شدید جهانی به اعدام معترضان در ایران، ساعتی پیش استفانو سانینو دبیر کل سرویس اقدام خارجی اتحادیه اروپا حسین دهقانی سفیر جمهوری اسلامی رو در این اتحادیه در اعتراض به اعدام‌های اخیر در ایران احضار کرد. سانینو از حسین دهقانی خواسته جمهوری اسلامی فوراً همه احکام اعدام صادر شده برای معترضان رو متوقف کنه. همزمان آنالینا بربوک وزیر خارجه آلمان گفته رژیمی که جوانان رو برای ارعاب مردمش به قتل میرسونه آینده‌ای نداره. صدر اعظم آلمان هم با محکوم کردن اعدام 2 معترض دیگه این رو اقدامی هولناک از سوی جمهوری اسلامی خونده و گفته رژیم ایران از مجازات اعدام به عنوان ابزاری برای سرکوب استفاده میکنه. جیمز کلیورلی وزیر خارجه بریتانیا هم گفته با احضار کاردار جمهوری اسلامی اعدام‌های شنیع اخیر ایران رو به شدیدترین نحو ممکن محکوم کرده. هانا نیومن نماینده آلمان در پارلمان اروپا و نایب رئیس کمیته حقوق بشر اتحادیه اروپا از بروکسل به ما پیوسته. خانم نیومن ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. به نظر میاد که جنب و جوشی در پایتخت‌های اروپایی و همینطور اتحادیه اروپا در جریان هست برای واکنش نشون دادن به اعدام‌های اخیر در ایران. چقدر امیدوارید که تهران مسیرش رو تغییر بده؟ عصرتون بخیر از بروکسل. امروز روز خوبی بوده. در حال حاضر در تمام پایتخت‌های اروپایی همچین حرکت‌های صورت گرفته. اعتراض به این اعدام‌ها بسیار مشخص و روشن بوده و همچنین بحث شده که یک سری تحریم‌هایی صورت بگیره بر علیه کسایی که دخیل بودن در این مسیر و همچنین آنالینا برامبرگ همچنین اعلام کرده که باید سپاه پاسداران رو در لیست قرار بدن. اونها در واقع یک گروه تروریستی هستن. این یک قدم به جلو هست. تا چه حد این بتونه تغییر ایجاد بکنه در مسیر ایران؟ به نظر میرسه که بستگی به خیلی فاکتور داره، اما ما کارهای خودمون انجام دادیم تا حالا. خانم نیومن میدونم که در خود اتحادیه اروپا هم اما و اگرهایی در مورد لیست کردن سپاه پاسداران به عنوان یک گروه تروریستی وجود داشت. چقدر فکر میکنید که الان همکاران شما اونجا در بروکسل آمادگی این رو دارن که چنین اقدامی انجام بدن؟ همچنین که گفتم در یک سری نگرانی هایی وجود دارن که به لحاظ قانونی، چرا که بعضی موقع ها اینها بخشی از دولت ها هستند. یکی از اینها در واقع سپاه هست که این در واقع یک واحد غیر دولتی نیست. به همین دلیل چرا که دولت ایران رو به طور کامل در اختیار داره، ولی تمام کارهایی که اونا دارن انجام میدن در واقع باید در این مسیر قرار بگیره، به عنوان یک گروه تروریستی شناخته بشن و تمام اقداماتی که در این زمینه دارن انجام میدن باید به عنوان اقدام تروریستی شناخته بشه که من فکر می‌کنم در این مسیر داریم پیش میریم. خانم نیومن میدونم که دوشنبه هفته آینده جلسه به نظر میاد در اتحادیه اروپا تشکیل خواهد شد برای بررسی تحولات ایران. دیدم شما چند توییت زدید و گفتید که اطلاعات غلطی در مورد این جلسه منتشر شده. دقیقاً چه اتفاقی قراره دوشنبه بیفته؟
ممنون که من اجازه دادین که این مسئله رو در موردش صحبت بکنم. خیلی مهمه که این مسئله رو در مورد این مسئله در واقع توضیحات بیشتری بیان بشه. در هفته آینده دوشنبه و سه شنبه یک بحثی در این زمینه وجود داره. ما میخوایم که اطمینان حاصل بکنیم که در این جلسه ابتدایی و اولیه بتونیم مسائل رو بحث قرار بدیم که در واقع مقامات بیان اونجا و گوش بدن و ببینن که ما نگرانیمون چیه در مورد ایران و اونها چی کار باید بکنن. این مسئله این نیست به هر حال که آیا این در واقع سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی قرار بدیم یا نه. مسئله اون نشست نیست، چرا که این مسئله مربوط به اتحادیه اروپا نیست، بلکه مربوط به در واقع کشورهای عضو هست که باید اونها رو به عنوان تروریسم اعلام بکنن یا نه. در واقع مسئله اینه که ما بتونیم که یک سری تحریم هایی رو هم بر علیه کسایی که به شریک بودن در این جرایم اعمال بکنیم. خانم نیومن، در این مدت اخیر اقدامات دیپلماتیک زیادی چه در آمریکای شمالی و علل خصوص در اروپا برای واکنش نشون دادن به جمهوری اسلامی صورت گرفته. حتی نمایندگان اروپایی کفالت سیاسی تعدادی از زندانیان در خطر اعدام رو پذیرفتند با امید اینکه شاید اونها اعدام نشن، ولی دیدیم که حتی یکی از اونهایی که کفالت سیاسیش رو هم همکاران شما به عهده داشتن اعدام شد. چقدر امیدوار هستید که همچنان با چانه‌زنی‌های سیاسی، با اقدامات دیپلماتیک تغییر رفتاری در جمهوری اسلامی دیده بشه؟ در حال حاضر من اینجاست که جایی که من هستم ساعت 9:30 و در واقع بعد از این مصاحبه میرم میخوابم، اما موقعی که میخوابم با این ترس میخوابم که موقعی که پا میشم چه کسای دیگری رو رژیم اعدام کرده. من مطمئنم که همه ایرانی ها با این ترس میخوابن، خیلی ها، و میخوام این رو بهشون بگم که خیلی از همکاران من اروپایی ها هم دارن به این شیوه میخوابن، نگران این مسئله هستن که فردا صبح که جمهوری اسلامی چه کسای دیگه رو هم اعدام کرده. اونها تنها نیستن با این مسئله. ما میخوایم که تلاش خودمون رو بکنیم که ایران رو مجاب بکنیم به اینکه اعدام‌هاشون رو متوقف بکنن. برای خانواده ها مخصوصا خیلی اهمیت داره که مطمئن باشن که ما داریم این کار رو انجام بدیم و داریم در واقع تمام تلاش خودمون رو انجام بدیم. اهمیت داره که در واقع به این رژیم این رو بگیم که نباید به این سمت بره که این اعدام ها رو ادامه بده و باید مسئول شناخته بشن همه کسایی که در این زمینه دست داشتن. ممنونم از شما هانا نیومن، نماینده آلمان در پارلمان اروپا و نایب رئیس کمیته حقوق بشر اتحادیه اروپا از بروکسل. ممنونم که من رو داشتین. در ادامه اعتراضات در ایران، نیروهای امنیتی مانع حضور و تجمع مردم بر سر مزار محمد حسینی و محمد مهدی کرمی، دو جوان معترض اعدام شده شدند. این دو جوان در آرامستان بهشت علی کرج و با فاصله کمی از همدیگه به خاک سپرده شدند. از اونجا هم دارن میان حرومزاده‌های بی همه. اومدیم برای سوم محمد حسینی ولی نمیذارن بریم داخل. چند تا ماشین هم با گلوله زدن. از اونجایی که محمد حسینی بدون حضور اعضای خانواده به خاک سپرده شد، خانواده محمد مهدی کرمی برای حمایت بر سر مزارش حاضر شدند و شمع روشن کردند. علاوه بر خانواده محمد مهدی کرمی، عده‌ای از شهروندان هم محل دفن محمد حسینی رو گلباران کردند.
امروز همینطور مراسم 40م آوات قادرپور در شهر بوکان برگزار شد. شتامی سور سنگرمن چینی کرگر رهبرمن شتامی سور سنگرمن چینی کرگر رهبرمن شتامی سور سنگرمن چینی کرگر رهبرمن ستمگر باشه چرا نه سلطنت نه رهبری دموکراسی برابری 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 گل رگای شهید بر ندین گل ندین رگای شهید بر ندین گل ندین رگای شهید بر ندین کک آوت قهرمانا شهیدی کردستانا کک آوت قهرمانا شهیدی کردستانا کک آوت قهرمانا شهیدی کردستانا کک آوت قهرمانا شهیدی کردستانا. دیشب هم مردمی که نگران اجرای حکم اعدام محمد قبادلو و محمد بروغنی بودند تا نزدیک سپیده‌دم اطراف زندان رجای شهر تجمع کرده و شعار دادند حوالی زندان رجای شهر با حضور پرشمار ماموران امنیتی جو کاملا امنیتی داشت. ساعت 3:30 نصف شب 2 تا جوونو بردن زندان رجای شهر اعدام کنن. مردم کرج جلوی زندان تجمع کرده. باز اشک‌آور زدم. نه برو بلوار رستاخیز ترافیک ساعت 4:30 صبح تمام مسیرهای منتهی به زندان رو بستن. مردم با ماشین و پیاده تو خیابونن. معمول گذاشتن نمیذارن کسی بره جلو زندان. همه اومدن پایین با ماشین و پیاده. فقط 2 روز بعد از اجرای حکم اعدام محمد مهدی کرمی و محمد حسینی برای 3 معترض بازداشتی دیگه هم در اصفهان حکم اعدام صادر شده و البته صدور احکام اعدام به این چند نفر هم محدود نمونده. سازمان حقوق بشر ایران هم ساعتی پیش فهرست تازه‌ای شامل 109 معترض منتشر کرده که در خطر اجرا و یا صدور حکم اعدام قرار دارند. به خاطر همین هم هست که امروز واکنش‌های مختلفی از پایتخت‌های اروپایی دیدیم و همونطور که از هانا نیومن نماینده آلمان در پارلمان اروپا هم شنیدید، به نظر میاد که این اتحادیه دنبال اقدامات بیشتری هست. سفرای ایران هم در بعضی از پایتخت‌های اروپایی یا کاردارهای ایران در این پایتخت‌ها هم احضار شدند و البته سفیر ایران در اتحادیه اروپا در بروکسل بلژیک.
بیننده 24 هستید با من فرداد فرهزاد. علی خامنه‌ای خطاب به هوادارانش گفته باید بدون تأخیر و به موقع وارد میدون بشن. رهبر جمهوری اسلامی در آخرین سخنرانیش گفته که قیام گروه توابین بعد از کشته شدن حسین ابن علی امام سوم شیعیان به موقع نبود. خامنه‌ای گفته می‌ایستید تماشا می‌کنید امام حسین به شهادت میرسد، بعد دلتان می‌سوزد، آن وقت میایید در میدان. خامنه‌ای اعتراضات رو خیانت دونسته و گفته که دستگاه‌های مسئول باید با خیانت برخورد کنند. اونجا وای میسید تماشا میکنید امام حسین به شهادت میرسه، بعد دلتون میسوزه، اون وقت میایید توی این کار رو به هنگام انجام ندادن. اینه کار رو به هنگام باید انجام داد. نباید غفلت کنیم از وظیفه‌ای که عقل و شرع به عهده ما گذاشته. بدون تأخیر باید وارد میدان بشیم. تأخیر نباید داشته باشه. اون وقت به تناسب اهمیت که اون کار داره خطرات رو به جان بخریم. بله ما مشکل اقتصادی داریم، شکی نیست. مشکل معیشتی مردم رو داریم. آیا مشکل اقتصادی با آتش زدن سطل آشغال حل میشه؟ با آمدن و اغتشاش کردن تو خیابان حل میشه؟ وسوسه ای رو که روی اون جوان یا نوجوان اثر میذاره چی میتونه برطرف کنه؟ باتوم که نمیتونه برطرف کنه. اون وسوسه رو تبیین میتونه برطرف کنه. خامنه‌ای همینطور گفته که هدف اعتراضات از بین بردن امنیت و توقف رشد فعالیت مراکز علمی، تولید داخلی و گردشگری بوده. آلان توفیقی تحلیلگر سیاسی از لندن با ما. آقای توفیقی، به نظر میاد داره خودش رو با امام سوم شیعیان مقایسه میکنه، اینطور نیست؟ بله، خب آقای خامنه‌ای دست در واقع از قدیم الایام خودش رو با امامان و حتی پیامبران هم در مقاطع مختلف در واقع مقایسه کرده. هدف هم نوعی در واقع ارائه این پیام به مردم هستش که او همان کسی است که مثلا مظلوم واقع شده و یا با بازسازی این روایت‌های تاریخی بتونه احساسات مردم رو تحریک بکنه. اما واقعیت ها چیز دیگری رو نشون میده. یعنی حتی در این سخنرانی هم او بیشتر از این که در نقش یک رهبر مقتدر که مثلا داره با پیروزمندانه صحبت میکنه، عملا بیشتر شبیه به یک دیکتاتور خسته و وامانده ظاهر شد و حتی گفت که چرا مثلا کسانی که هوادار ما هستند الان به میدان نمیان که مثلا فردا دچار حسرت و اندوه نشن و بعداً پشیمان بشن. و در اون در واقع بولتن محرمانه‌ای هم که ایران اینترنشنال رو منتشر کرد، به صراحت خامنه‌ای در دیدار با حداد عادل از اینکه هوادارانش پای کار نیستند به شدت گله‌مند بوده. اینی که میگید جالب هست دیگه، یعنی که در واقع این داره از خودی‌ها اعتراض میکنه که خیلی پررنگ‌تر از اینها به نظر میاد که انتظار داشته که واکنش نشون بدن. خب بله، یعنی به نظر میاد که این همه خونی که در خیابان‌ها ریخته شده، این همه کشتن، این همه شکنجه، بیش از چندین هزار نفر در زندان هستند و همینطور اعدام ها شاهد هستیم که ادامه داره. همه اینها نشون میده که همچنان خامنه‌ای راضی نشده. دلیل ناراضی بودنش هم این هستش که ببینید او در ذهن خودش به دنبال یک مدلی هستش که این مدل نه تبیین و ارائه شده به طور دقیق و نه امکان پیاده شدن اون هستش. یعنی 43 سال هستش که جمهوری اسلامی به دنبال به قول خودشون یک حکومت ولایی است که در دنیا نمونه باشه، اما عملاً امروز 43 سال حکومت فقیهان بر ایران نتیجه جز نارضایتی، خشم و ناخشنودی مردم نداشته. حتی به نظر میاد که فقیهان اون پایگاه سنتی و مذهبی خودشون رو هم دارن از دست میدن. یعنی فقط قدرت نیست که باید با اون خداحافظی بکنن. اگر انقلابی در ایران اتفاق بیفته، به احتمال بسیار زیاد پایگاه مذهبی حداقل دیگه در دست فقیهان نخواهد بود و این نکته است که برای خامنه‌ای و هوادارانش مسئله بسیار گرانی خواهد بود. ولی در عین حال به نظر نمیاد یک انسجام فکری هم داشته باشه، برای اینکه حتی در مورد نحوه برخورد هم
یعنی اگر این نفر طرفدارش هم باشه بخواد حرفش الان گوش بده، معلوم نیست که چه میگه. یه جایی میگه که باید برخورد کرد، بعد یه جایی میگه که با باتوم نمیشه، باید تبیین کرد. مشخص نیست که دقیقاً چه میخواد. خب ببینید، اتفاقا این نکته درسته، منتها مسئله اینجاست که وقتی خامنه‌ای از زاویه‌ای وارد میشه که مثلا میگه که این صحبت‌ها و این به هر حال او البته حتی اعتراض رو هم نمیپذیره، بلکه میگه اینها وسوسه هستند. او حتی نمیپذیره که جوانان به طور مشخص الگوی زندگی که جمهوری اسلامی داره بر اونها تحمیل میکنه رو نمیپسندند. اسم این رو میذاره وسوسه که خب البته کاملا اشتباه هستش، و از سوی دیگه میگه که این وسوسه فقط با تبیین قابل علاج شدن هستش، در حالی که ما می‌بینیم مثلا تبیینی هم در کار نیست. شما در خیابان‌ها خامنه‌ای مثل کسی صحبت میکنه که مثل کشورهای اروپایی از آبپاش و مثلا باتوم و اینها استفاده بشه در مقابله با اعتراضات، در حالی که ما در ایران می‌بینیم کمتر از ساچمه و کمتر از تیرهای جنگی نیستش که و شاهد اون هم کشته شدن بیش از 500 نفر در خیابان هستش، هزاران نفر در زندان هستن. در همین گزارش شما بود که بیش از 100 نفر در معرض اعدام قرار دارند و خب خامنه‌ای ظاهراً اینها رو تبیین میدونه و همونطور که شما گفتید حتی این اندازه رو هم کافی نمیبینه و خواستار برخورد جدیتر و بیشتر با کسانی هستش که نه به قول او وسوسه، بلکه تصمیم گرفتند نظام فعلی رو با یک نظامی که برخواسته از رأی مردم باشه و مبتنی بر دموکراسی و آزادی باشه میخواد مانع از این اقدام بشه. ممنونم از شما. آلان توفیقی، تحلیلگر سیاسی از لندن با ما. همونطور که کمی پیشتر بهتون گفتم، فقط 2 روز بعد از اجرای حکم اعدام محمد مهدی کرمی و محمد حسینی برای 3 معترض بازداشتی دیگه هم در اصفهان حکم اعدام صادر شده و البته صدور احکام اعدام به این چند نفر محدود نمونده. سازمان حقوق بشر ایران ساعتی پیش فهرست تازه‌ای شامل 109 معترض منتشر کرده که در خطر اجرا یا صدور حکم اعدام قرار دارند. محمد حسین آقاسی، وکیل پایه‌ای دادگستری از تهران با ماست. آقای آقاسی، میدونم که خود شما درگیر بعضی از این پرونده هستید. چطور داره پیش میره؟ چقدر میتونن خانواده‌ها و معترضان امیدوار باشن که بعضی از این احکام اعدام شاید لغو بشن؟ البته امیدواری که یک موضوعی هست که باید همیشه ما بهش دل ببندیم. من چند وقت پیش شنیدم که تشکیل جلسه‌ای داشتن آقایون زعمای حاکمیت و تصمیم گرفته بودن که جلوی شتاب رسیدگی به پرونده ها که معمولاً حقیقت و واقعیت قربانی شتاب میشه رو بگیرن و ترتیب بدن که تعداد مجازات های اعدام که در مورد افساد فی‌الارض و همینطور محاربه اعمال میشه گرفته بشه و کاهش پیدا بکنه. اما متاسفانه با نحوه برخورد در واقع شعب رسیدگی کننده به پرونده که من در یک موردش تلاش کردم که بتونم ورود بکنم و به دفاع از اون مرحوم محمد مهدی کرمی بپردازم، نشون داد که اطلاعاتی رو که من داشتم اطلاعات موثقی نبود و این نگرانی به هر حال باقی و پابرجاست که واقعا تعدادی از غنچه های باغ میهنمون به هر حال پرپر بشه. جناب آقاسی، به نظر میاد که یک عجله و دستپاچگی هم دارن برای اجرای سریع این احکام، برای اینکه به طور عادی هم حالا به هر حال با حکم اعدام بسیاری مخالف هستند. در روال عادی قصاص در ایران هم بعضی اوقات ماه‌ها، بعضی اوقات سال‌ها طول میکشه تا یک حکم اجرا بشه، ولی در این مورد اعتراض و تأخیر میبینیم که در ظرف چند هفته، بعضی اوقات چند روز حکم صادر میشه و بعد اجرا. در تایید مطالب شما من باید عرض بکنم که مثلا در مورد محمد مهدی کرمی و همینطور در مورد محمد حسینی تلاش ما بر این بود که اعاده دادرسی که ثبت فقط وارد دفتر مربوطه بشه موجب توقف اجرای حکم میشه. محمد حسینی رو که همکار عزیزم اقدام کرده بود و چون وکالت داشت روز چهارشنبه
ثبت کرده بود و تا ظهر در دیوان کشور تلاش کرد که دستور توقف بگیره. رئیس شعبه رسیدگی کننده به این اعاده دادرسی به او گفته بود که روز شنبه بیا من تصمیمم رو میگم. روز شنبه ایشون در راه رفتن به شعبه 9 دیوان کشور بود که از اخبار میشنوه که موکلش در موردش حکم اجرا شده و اعدام شده. این برای ما حقوقدانا، برای ما وکلا بسیار بسیار شگفت‌آوره. تا این حد قانون رو نادیده بگیریم و جان یک انسانی فرای شتاب بر رسیدن به اهدافی که برای من پوشیده است بکنیم. جناب آقاسی چه میگن وقتی با مقامات دادگستری در داخل ساختمان‌هاشون صحبت میکنید؟ پاسخشون چه است؟ بسیار پاسخهای غیر منطقی و بعضاً نامربوط و گاهی هم سکوت هست. دسترسی به برخی از مقامات رو به شکلی بستند و مثلا من وکیل که در نظام گذشته به هر مقام قضایی که مایل بودم دسترسی پیدا بکنم با باز کردن در اون اتاق وارد می شدم، الان حتی برای معاونین دادستان اونقدر در واقع دربان و نگهبان گذاشتن که امکان نداره من وارد دادگاه میشم که حق قانونی منه. میگن نمیتونی، حرفی داری به من مدیر دفتر بگو که من بگم برای رئیس دادگاه. مثلا برای همین پرونده محمد کرمی که من درخواست داده بودم، اجازه ندادن کارمندا که من وارد شعبه بشم با خود قاضی صحبت کنم بلکه قانع بشه. مشکل ما فعلا اینطوری. یک زمانی من خاطرم هست انتقاد میکردن که فلان وزیر باید وقت بگیرن که بیان پیشش در نظام گذشته. الان معاونین دادستان، نه دادستان کل، نه دادستان، امکان دسترسی به اون میسر نیست. متاسفانه با این مشکل روبرو هست. آقای آقاسی، حرف از این هستش که دست کم 109 نفر دیگه در خطر اعدام قرار دارن. خود شما چند تا از موکلاتون با چنین حکمی روبرو هستن؟ فعلا 4 نفر. یکی از اونها مربوط به نوشهر هست، یک پسر 18 ساله است که البته مرحله بدویش رو من نبودم، وکیل تسخیری داشته. آقای تکدستان اگر اشتباه نکنم. درسته، بله آقای تکدستان. و فرجام خواهیش به عهده من هست که فردا آخرین روزشه، دارم تدارک میبینم. حتی امشب من دفتر موندم که بتونم این کار رو انجام بدم و بتونم با دقت این فرجام خواهی رو تقدیم بکنیم. ممنونم از شما. محمد حسین آقاسی، وکیل پایه دادگستری از تهران. جیک سالیوان، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، در پاسخ به سوال خبرنگاری درباره ارسال پهپادهای ایرانی به روسیه گفته ایران با ارائه پهپاد به روسیه میتونه در جنایات جنگی شریک روسیه قلمداد بشه. من فکر میکنم از وقتی موضوع ارسال پهپادهای ایران به روسیه فاش شده شاهد یه تغییر اساسی در رویکرد اروپا نسبت به جمهوری اسلامی بودیم. اروپا اقدامات و فشارهایی بر علیه ایران درباره حمایت این کشور از تجاوز وحشیانه روسیه به اوکراین اعمال کرده. فشارهایی مثل اعمال تحریم‌های مختلف علیه دولت جمهوری اسلامی برای دشوارتر کردن تراکنش‌های مالی بین ایران و روسیه. به رغم اینکه اونا این تراکنش‌ها رو به صورت فیزیکی انجام میدن و طبعاً ایجاد محدودیت در این مورد دشواره، با این همه ما هنوز هم در جستجوی ابزارهای مختلف برای برهم زدن این همکاری نظامی بین ایران و روسیه هستیم. ما متوقف نمیشیم و داریم تلاش میکنیم هزینه این همکاری رو برای ایران در منظر افکار عمومی بالا ببریم، چون سلاح‌های ایران برای کشتن غیر نظامی ها در اوکراین و تلاش برای فرو بردن شهرها در سرما و تاریکی استفاده میشه. جمهوری اسلامی با ارائه پهپادهاش به روسیه در این جنایت جنگی نقش گسترده‌ای داره. دقایق پیش نت پرایس، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، هم در یک کنفرانس مطبوعاتی از تحقیقات بیشتر برای بررسی نقش جمهوری اسلامی در ارسال سلاح‌های کشتار جمعی به روسیه خبر داد.
ما طبق قوانین بین المللی نظامی آماده ایم تا مراتب و مراحل اقدامات در روسیه رو بررسی کنیم و ببینیم دقیقاً چه کسی مسئول این کار هاست. اگر در جریان این تحقیقات ما تشخیص بدیم که دولت ایران و کلیتش یا مقامات ارشد جمهوری اسلامی در جنایات جنگی شریک یا مسئول هستند، ما تلاش می‌کنیم اونها رو مورد بازخواست قرار بدیم. ما این حقیقت رو پنهان نکردیم که ایران به روسیه کمک‌های امنیتی خیلی زیادی ارائه می‌کنه. وقتی میگیم کمک‌های امنیتی، این تقریباً حالت خوشبینانه است، چون این کمک‌ها بیشتر فرستادن تجهیزات و سلاح‌های کشتاره که روسیه هر روز از اون برای هدف قرار دادن زیرساخت‌های غیر نظامی و زیرساخت‌های انرژی و حتی خود غیر نظامی‌ها استفاده می‌کنه. The provision of lethal equipment that Russia is using every single day. به گفته مشاور امنیت ملی کاخ سفید، به رغم همه تلاش‌ها اساساً جلوگیری از تداوم معاملات نظامی بین تهران و مسکو کار دشواریه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، به نظر میاد که این داستان پهپادهای جمهوری اسلامی در روسیه چیزیه که آمریکا رو واقعاً کلافه کرده و دارن اقداماتی انجام میدن. دارند اقداماتی انجام میدن. به شکل هفتگی ما داریم میشنویم راجع به نگرانی هایی که ایالات متحده در این رابطه ابراز کرده. تازه ترینش همین صحبت های جک سالیوان هست در مکزیک که جمهوری اسلامی ممکنه که مرتکب جنایات جنگی شده باشه به خاطر ارسال این پهپادها که روسیه علیه شهروندان اوکراینی ازش استفاده کرده، علیه زیرساخت‌های شهری استفاده کرده که شهرها رو به تاریکی و به سردی کشونده. این مسئله امروز اینجا در کنفرانس خبری وزارت خارجه مطرح شد و اینکه خب آیا به این نتیجه رسیده دولت آمریکا که ایران مرتکب جنایات جنگی شده، چون که چندین کمیسیون در این رابطه باید تشکیل بشه، باید نهادهای ناظری وجود داشته باشن تا این جمع‌بندی کلی رو انجام بدن که آقای پرایس گفت که هنوز به شکل کامل و قطعی آمریکا به این نتیجه نرسیده که جمهوری اسلامی مرتکب جنایات جنگی شده با ارسال پهپاد به روسیه، اما نهادهای در حال بررسی این مسئله هستند و خود جمهوری اسلامی اینجا در آمریکا به عنوان یک کشور، یک دولت حامی تروریسم شناخته میشه که خب همین میتونه راه رو آسان‌تر بکنه برای پیگیری این مسئله و روسیه دولت حامی تروریسم نیست، اینجا در آمریکا ثبت نشده. با این همه نت پرایس میگه هیچ چیزی نمیتونه مانع از این بشه که ایالات متحده بخواد روسیه رو به خاطر این مسائل پیگیری بکنه، تحت پیگرد قرار بده و بررسی بکنه اقداماتی که انجام داده. پس در نهایت بله، آمریکا به شکل جدی نگران وضعیت پهپادهاست، اما اینکه چگونه سرانجام میتونه توان جمهوری اسلامی رو بیاره پایین روشن نیست، چون مسئله قطعاتی که جمهوری اسلامی برای ساخت این پهپادها ازش استفاده میکنه مسئله پیچیده است و جمهوری اسلامی اغلب تونسته از طریق واسطه ها و دلال ها دست پیدا بکنه به این قطعات. اما گذشته از بحث پهپادی که خب امروز به خاطر صحبت های سالیوان بسیار داغ بود، مسئله اعدام ها و مسئله نقض حقوق بشر هم مورد توجه قرار گرفت. در این کنفرانس خبری آقای پرایس گفت که قویاً ایالات متحده این رو محکوم میکنه و تنها این 2 اعدام نیست، 3 نفر دیگر رو اعلام کرد که همونطور که در خبرها شنیدیم اونها هم به اعدام محکوم شدند و گفتش که گذشته از این 10 نفر از جوانها، از نوجوانها در معرض خطر اعدام قرار دارند و ایالات متحده همه اینها رو بخشی از اون جواب بسیار خشونتبار و سبوانه جمهوری اسلامی به اعتراضات در ایران میدونه. من از پرایس پرسیدم که گذشته از حالا محکومیت و دادن بیانیه آیا یک تلاش جمعی دیگری رو ایالات متحده دنبالش هست یا نه، که فردا پاسخش رو بشنویم. بله، مطمئناً. ما سال گذشته برای تشکیل کمیته تحقیق پیگیری‌های زیادی انجام دادیم. ما برای تشکیل این کمیته اقدام کردیم تا مطمئن بشیم نه تنها دولت آمریکا و دیگر متحدای اروپایی ما مثل همیشه اوضاع را از نزدیک رصد می‌کنند، بلکه یکی از نهادهای اصلی و برجسته جهان کمیته منحصراً برای نظارت و بررسی وحشیگری و اعمال خشونت رژیم ایران بر شهروندان خودش تشکیل میده. تشکیل این کمیته مسئله بسیار مهمی بود و بسیار مهمه که این کمیته بتونه وظیفه‌اش رو تماماً انجام بده. ما به این کمیته برای تکمیل وظیفه خطیری که به عهده داره کمک می‌کنیم، همونطور که به آگاه سازی و باز کردن چشم‌های متحدانمون و سازمان ملل بر آنچه به مردم ایران میگذره ادامه میدیم.
سمیرا، همین پریشب اتفاقاً با یکی از کسانی که هم در دولت‌های جمهوری‌خواه و هم دموکرات در امور خاورمیانه مشاوره میداده به کاخ سفید صحبت می‌کردن و اون میگفت که این فروش پهپادهای جمهوری اسلامی یک خط قرمزی بوده برای ایالات متحده که ایران از اون عبور کرده. این پهپادها رو وقتی میذاری در کنار بحث احتمال قطع شدن کامل مذاکرات برجام، به نظر میاد که یک فصل جدیدی داره باز میشه بین روابط جمهوری اسلامی و ایالات متحده. دقیقاً همینطور. اگر صحبت‌ها راجع به برجام رو نگاه بکنیم، جواب‌هایی که نت پرایس داره میده، جک سالیوان یا آقای کربی مشاور امنیت ملی آمریکا، همگی دیگه انگار اون برجام رو به نوعی ما بعد بگذاریم کنار و به جاش کمک‌های جمهوری اسلامی به روسیه، کمک‌های پهپادی و نظامی رو جای اون قرار بدیم. مجدداً امروز اینجا در کنفرانس وزارت خارجه راجع به برجام بسیار صحبت شد و چیزی که پرایس مثل قبل بهش اشاره کرد این بود که در حال حاضر برجام در دستور کار نیست و تمرکز ایالات متحده بر همین حمایت‌های تسلیحاتی جمهوری اسلامی از روسیه است، در کنار نقض گسترده حقوق بشر. به نظر میرسه که در حال حاضر این دو مسئله برای ایالات متحده در رابطه با جمهوری اسلامی بسیار جدی شدند و خب دستش در رابطه با حمایت‌های نظامی جمهوری اسلامی از روسیه بازتر هست ایالات متحده برای اینکه بخواد تحریم وضع بکنه. هم ما یک مجموعه فرمان اجرایی رو داریم که در دوران ریاست جمهورهای مختلف آمریکا از بوش گرفته تا اوباما این فرامین اجرایی صادر شدند و در حال حاضر خزانه داری به سراغ اونها میره. فرامین راجع به تسلیحات کشتار جمعی هست، راجع به همگی به تجهیزات نظامی برمیگرده و دارند افراد مختلف، نهادهای مختلفی رو زیر مجموعه اون تحریم میکنند، مثل اتفاقی که روز جمعه افتاد و چندین تحریم رو ما در رابطه با صنایع هوای قدس داشتیم و گذشته از این تحریم‌هایی که متوجه روسیه کردند، اون تحریم‌ها تصدیق می‌کنن فرامین اجرایی که در رابطه با روسیه رؤسای جمهور دادن، همین رئیس جمهور بایدن در رابطه با روسیه و با استناد به این فرامین اجرایی در رابطه با روسیه هم دارند صنایع پهپادی ایران رو، صنایع موشکی ایران رو تحریم می‌کنن. پس دستشون در رابطه با کمک‌های تسلیحاتی جمهوری اسلامی به روسیه بازتر هست برای برخورد با این همه. در رابطه با نقض حقوق بشر هم تحریم‌هایی رو انجام دادن. در تقریبا میشه گفت هر ماه چندین بار ما تحریم‌های مربوط به نقض حقوق بشر در ایران رو داشتیم، ولی خب در اظهار نظر کردن در رابطه با اعتراضات در ایران دولت بایدن محتاط‌تر به نظر میرسه به خاطر اون هراسی که داره که جمهوری اسلامی نسبت نده اعتراضات رو با آمریکا. این هراس در رابطه با کمک‌های جمهوری اسلامی به روسیه نداره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. ابراهیم حامدی یا ابی، خواننده سرشناس ایرانی، در گفتگوی اختصاصی با ایران اینترنشنال گفته در 43 سال گذشته هرگز ایرانیان رو در سراسر جهان تا این اندازه متحد ندیده. ابی که برای شرکت در تجمع اعتراضی در سومین سالگرد سرنگونی هواپیمای اوکراینی به دست سپاه پاسداران به واشنگتن اومده بود، حمایت هنرمندان از اعتراضات رو تاثیرگذار خوند و خواستار مشارکت بیشتر اونها شد. بسیار موثر میدونم، بسیار موثر میدونم. تاثیرشون میتونم از خانم علی دوستی بگم که وقتی که ایشون رو میگیرن 600 تا هنرمند امریکایی، انگلیسی، اروپایی معترض میشن. جشنواره فجرشون سر به هوا میمونه. خواننده های داخل کشور ازشون خواهش میکنن که بیان برنامه بذارن، اینجوری که من شنیدم که بیان برنامه بذارن. هنرمندان نقش ممکنه آنچنان محسوس نباشه ولی واقعا نقش بسیار مؤثری دارن در این انقلاب نوین. دیگه از نویسنده شما بگیرید، از هر آنچه که به هنر اطلاق میشه بسیار مثمر ثمره و مطمئنم که به هر حال نقش هنرمندان یه مقداری بتونه بیشتر باشه بهتره. هنوز به هر حال این شاید مثال قشنگ نه ولی این نان در حال
پخته، هنوز تموم نشده. حین صحبت شما داریم این تصاویر اعتراضات امروز تو واشنگتن دی سی هم می‌بینیم که شما براش اومدید هم اینجا به پایتخت آمریکا و می‌دونید در سراسر دنیا الان تظاهرات گسترده‌ای هست، در تورنتو، در سیدنی، در برلین، اینجا در واشنگتن دی سی، در لندن، تقریبا در تمام پایتخت‌های کشورهای آزاد تظاهراتی هستش که بی سابقه است انصافاً در 43 سال گذشته. چقدر تحت تاثیرش قرار گرفتید؟ جهان باز مونده از این همبستگی. چقدر زیباست، چقدر شیرینه این همبستگی. به خصوص خب من 45 سال اینجا، من قبل از انقلاب اومدم اینجا به صورت بسیار تصادفی، داستانش طولانی است، ولی جهان تعجب داره میکنه که یهو چه اتفاقی افتاده، این چه نوع موومنتی است، این چه نوع انقلابی است که داخل ایران و خارج از ایران انقدر به همدیگه گره خوردن. ما خیلی از این اعتراضات در داخل ایران داشتیم، ولی هیچ وقت دوستان خارج از کشور سعی نکردن که اونقدر جدی باشن، ولی این دفعه اصلا چی شد؟ به نظر چه اتفاقی افتاد که این اتحاد اینقدر بزرگ شد؟ فکر میکنم به هر حال احساس کردن که مردم ایران بسیار دارن رنج میبرن. هر روز هم بدتر شد. شاید اگر یه خورده آروم میشد در ایران، کارت از استخوان هم در ایران گذشته بود و واقعا هم نیاز بود به این موومنت در خارج از ایران که بدونن اینجا بچه ها، خانوم ها، آقایون، ایرانی ها در همه جای دنیا حواسشون به ایران هست. و من خیلی شخصا بسیار خوشحالم از اینکه این همه اتحاد، این همبستگی، این با هم بودن به صورت بسیار زیبایی ظهور کرده و این باعث میشه فکر بکنم که این قضیه به سرانجام خوبی خواهد رسید. همونطور که اشاره کردین اعتراضات مشابه بوده بالاخره در 43 سال گذشته، نه به این بزرگی، ولی تعداد قابل توجهی از اونها شاید اعتراضاتی در داخل حکومت بوده یا واکنش‌های در داخل بوده، مثلا حالا دوم خرداد و تغییرات بعد از اون، جنبش سبز و تغییرات بعد از اون، ولی اونقدر تغییرات مهمی نبوده که مثلا تصور بکنیم کسی مثل شما میتونه برگرده به ایران احیانا و دوباره اونجا ترانه اجرا بکنه یا کنسرت داشته باشه یا زندگی بکنه. این بار ولی این احتمال وجود داره. چقدر بهش فکر میکنی که شاید بتونی برگردی ایران؟ من آرزوی 45 سالمه. همونجوری گفتم من سال 77 وارد امریکا شدم. من این آرزومه. ولی آرزوی دیگه ای دارم. اون برای من بیشتر حائز اهمیته. آرزو دارم که کشورم آزاد بشه. من سنم بالاست، 73 سالمه و شاید اصلا هیچ وقت نتونم این آرزو نتونم برم و این آرزو رو که با خودم سالهاست دارم حرف میکنم به ثمر برسونم. ولی آرزوی اول من اینه که وطنم آزاد بشه، مردم به یک زندگی معمولی، زندگی که در قبل از انقلاب داشتیم، برسن. بعد مسئله خوندن منم جای خودش رو داره. اول برای من مهم آزادی مملکتم. چقدر امیدواری به این آرزوی آزادی که اشاره کردین مهمتر از حتی بازگشت خودتون؟ بسیار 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 بسیار. من فکر میکنم دیگه اولا راه برگشتی که وجود نداره، نه برای کسانی که در ایران هستن و این جوانان ما را همینجوری متاسفانه رژیم درو میکنه، جوانانی که واقعا هر آنچه که میخوایم راجعشون صحبت بکنیم کم گفتیم. چقدر این جوانها چقدر
از جان گذاشتن، چقدر دل بیسوزونن. شوخی نیست شما با دست خالی میری تو خیابون، بعد میگیرنت، بعد همینجوری ما نگران هستیم که کی اعدام میشه. اینا هم همینجوری اعدام میکنن. پریروز که به هر حال شما بهتر از من میدونید 2 نفر اعدام میکنن، فردا قراره باز مثل که 1 نفر اعدام میکنن. ولی با تمام احوالات من به پیروزی این انقلاب نوین بی نهایت امیدوارم و مطمئنم که اتفاق میفته، برای اینکه راه دیگه‌ای وجود نداره، راه برگشت نیست. موقعیتی که شما دارید و هنرمندان اسطوره ایرانی خیلی استثنائیه دیگه. شاید هیچ کشور دیگری به استثنای افغانستان همچین اتفاقی نیست که مهمترین هنرمندانش در بیرون از کشور باشن. من فکر نمی‌کنم هیچ ایرانی وجود داشته باشه که شما رو نشناسه، بعید میدونم. ولی در عین حال تو اون محل اصلی که باید هنرتون عرضه بشه نمیتونید برید. چه حسی داره همچین چیزی؟ چون تعداد کسانی که میتونن همچین چیزی رو حس بکنن، تجربه بکنن محدوده. چه حسی دارید که بیشترین، بزرگترین جامعه‌ای که دنبال شماست بهش دسترسی ندارید؟ مسلماً حس خوبی نیست. حس برای اینکه جای من اونجاست. من ریشم هنوز تو اون خاکه. همیشه هم گفتم من باید اونجا بخونم. از خارج از کشورم اصلا ناراضی نیستم، ولی جای من اونجاست. به دلیل اینکه عرض کردم ریشم اونجاست و حس خوبی نیست. خواننده هر مملکتی متعلق به اون مملکته و کسانی که صداش رو گوش میدن، کسانی که کارش رو میپسندن باید اونجا کار بکنن. حالا خوشبختانه من به همه نقاط دنیا هم سفر میکنم، از جمله سعی میکنم بیشتر کنسرتام نزدیک مرز ایران باشه که به خصوص ترکیه. به هر حال دلتنگی بدی است، ولی مطمئنم که این رو خواهم داشت، این شانس رو خواهم داشت که بتونم برنامه‌ای داشته باشم در مملکتم، در جایی که متعلق به اونجا و متعلق هستم به همه جای این مملکت. امیدوارم اتفاق بیفته، امیدوارم اولین مصاحبتون هم در تهران با خودم باشه انشالله. با کمال میل. خیلی خیلی ممنون که دعوت ما رو قبول کردید. با کمال میل. من فن شما هستم، هر دفعه شما بفرمایید با کمال میل میام. به خدا اصلا خیلی خیلی ممنون. قربونتون برم، فدای شما، قربونتون. ابی بود، خواننده مشهور ایرانی. هیئت نظارت متا، شرکت مادر فیسبوک و اینستاگرام، با صدور حکمی گفته بعد از این شعار مرگ بر خامنه‌ای رو تهدید حساب نمی‌کنه و انتشار پستایی که حاوی این شعار هستن مجازه. به گفته متا، اقدام این شرکت قانون منع تهدیدات خشونت‌آمیز رو نقض نکرده و شعار مرگ بر خامنه‌ای یک لفاظی سیاسیه که تهدید معتبری رو متوجه کسی نمی‌کنه. متا گفته در وضعیت سیاسی، اجتماعی و زبانی ایران شعارهایی مثل مرگ بر خامنه‌ای نشون دهنده خواست مردم برای سرنگونی حکومته. هیئت نظارت متا گفته بعد از این حتی در صورت شکایت کاربران پست‌های حاوی مرگ بر خامنه‌ای رو از پلتفرم‌هاش حذف نخواهد کرد. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور با ماست. آقای فدایی، گمان می‌کنم بخشش مربوط به تفاوت‌های زبانی هست و اینکه شاید یک شرکت آمریکایی متوجه نشه که این شعار مرگ بر مثلا فلان کس الزاماً یک تهدید عملی و آنی علیه او نیست. بله درسته جناب فرزاد، دقیقاً همین مسئله هست. مشابهش هم اهتروسیو شعاری بود که اوکراینی‌ها استفاده می‌کردن پارسال در برابر روسیه و چون کلمه مرگ به زبان اوکراینی توش بود، AI هایی که کنترل می‌کنن اینا دقیقاً همین عکس العمل رو نشون دادن.
ولی مسئله اینجاست که این خبر بسیار خوشحال کننده فقط از این جهت خوشحال کننده نیست که میشه دیگه از این شعار مرگ بر خامنه‌ای استفاده کرد، بلکه اگر متا اینو به عنوان یک قانون که داره این کارو میکنه، شرکت متا اوورسایت بورد که متا مختصرش هست داره این کارو میکنه، این رو در پالیسی خودشون قرار بدن، همه ای هایی که کنترل میکنن پلتفرم‌ها رو بر اساس این تغییر خواهند کرد و همه پلتفرم‌های دیگه هم تابعیت خواهند کرد از این. و این کلمه مرگ رو همونجوری که گفتید اینها گفتن این کلمه وابسته به معنی بیانش است، یعنی رتوریکال استفاده شده اینجا و معنی مرگ نمیده، چون ما میدونیم توهین به اشخاص حقیقی در این پلتفرم ها جرم نیست، اما تهدید به خشونت جرمه. تا حالا کلمه مرگ به عنوان تهدید به خشونت بود، ولی از این پس اینگونه نیست و میشه ازش استفاده کرد. و فقط خود پست‌ها هم نبودن دیگه، بسیار از حساب‌های کاربری هم به خاطر انتشار پست‌های این چنینی در مواردی معلق شدن. همین خانم گوهر عشقی همین اواخر بود که می‌دونیم حالا چند ساعتی است حسابشون برگشته. بله، به خاطر اینکه اون قوانین نقض می‌شدن و به صورت اتوماتیک این اتفاق می‌افتاد و عده زیادی هم که کار سایبری می‌کنن این رو می‌دونن و میرن ریپورت می‌کنن و ریپورت رو دقیقاً با اون تایتلی پر می‌کنن که به کلمه مرگ توجه کنه. AI به صورت اتوماتیک میاد این کلمه رو می‌بینه و میره اون شخص رو بند می‌کنه، اما از این بعد این اتفاق نخواهد افتاد به خاطر اینکه کلمه مرگ دیگه اون معنا رو نداره. ولی آقای فدایی، حالا شما به AI خیلی دارید اشاره میکنید، میدونم که بالاخره برای غربال اولیه استفاده میکنن، ولی میدونیم که در عین حال شرکت‌های طرف قراردادی هم متا داره، به خصوص در آلمان که آدم‌های فارسی زبان آنجا نشستن و دارن این متون رو بررسی میکنن. بله، ولی تا این از فیلتر اون AI رد نشه به دست اونها نمیرسه. تعداد اونها بسیار کم هست. شما مقایسه کنید مثلا یک کمپانی مثلا متا که فقط 50 میلیون کاربر در ایران داره، در روز با چه حجمی از این ریپورت ها طرف است. یک سری فیلتر دارن، اگر اون فیلترها رو AI رد بکنه میرسه به دست کنترل کننده نهایی که خیلی هاش هم از این فیلتر رد نمیشه. ولی با در نظر گرفتن این کلمات که الان معنیش داره تغییر میکنه، دیگه حتی این کارم نمیتونن، یعنی اصلا از این فیلتر رد نمیشه که به دست شخص کنترل کننده برسه که بعد اون اجازه پیدا کنه اون آیدی رو کلا بند کنه. کلا نظارت بر محتوا کار پیچیده‌ای آقای فدایی، اینطور نیست کجا خط قرمز رو باید بکشید، یه چالشیه که الان سال‌هاست این شرکت‌ها باهاش دست و پنجه نرم می‌کنن. به همین دلیل هم کمپانی متا اومد این متا اوورسایت بورد رو تشکیل داد، به خاطر اینکه خارج از سازمان کار بکنه برای متا، خارج از فشارهای داخل سازمانی و بیان بر اساس قوانین، مخصوصا قوانین آمریکای شمالی و هماهنگ با قوانین اروپا، قوانینی رو برای پلتفرم خودشون تعیین بکنن که این قوانین هم بتونه تمام محتوای خشونت‌آمیز رو فیلتر کنه، همین که در چنین مواردی دچار اشتباه نشه. و جالب اینه که در نامه‌ای که دیروز منتشر کرد همین اوورسایت متا گفت که ما نیاز داریم تا مجدد به همین دلیل بررسی موشکافانه‌ای بکنیم کل پالیسی خودمون رو، تا از این به بعد شعارهای سیاسی فقط با معنای سیاسی خودشون بررسی بشن، نه با معنای کلمه به کلمه. ممنونم از شما. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور کانادا با ما. و ممنون از شما که ما رو در این بخش اول برنامه 24 همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال و همینطور در وبسایت ما به آدرس iranIntel.com ببینید. برنامه رو با تصاویری از کاخ سفید به پایان میبریم.